يلا سلام عليكم. ايش خوبی؟ سلام علیکم. خوبی حالت خوبه؟ خیلی ممنون. علت خانم؟ قربونت سلامتی نوکرت عزیزی. سلامتی اسم دانشگاه بیان داره ممنونم. قربونت برم. احتمال داره بارندگی داشته بود. درست فردا؟ چه خبر؟ تو چه خبر؟ چی کنی؟ سلامتی بود. ما هم تا بند خواهر زنگ زیان من تیشو چیش توش رفتیم ایتش حاضریان ازدواج بیشه همون توش هم را صبرم دادگاه خب یه صحبت چون باش دیرمش مالقا بچه خوبی هم بید باش کنم و بس زنی سری گاه یه مشکلات پیشون مغرب کن زنده هم میسیم مرام پشمونم خواهرجان با او کن آدم زندگی کنم من با آغازی صحبت چون قرار دی یه مرکسی بهش بخوام چند چیزش معلوم نیست. هیچ چیزی نمانی. الان برای سری شو بزنیم. باش. باش. الان مزاحم شام نه باید حرف. الان به داخل بشین تا توی چی خیلی. باش خیلی ممنون. به تمام چرا راست تو. اول اینو تمام چرا راست. آبرات بشین. تمام او بیارم. لازم میخوره اینای سرما خریدن دیگه. سرما خریدن. امیر الناس؟ یا خب. دوشه غالی باشه تو دادو دستش نکن. قرص شربت سیمش. نه شربت. فریکی. خبر او بیاره خبر او. ولادي بس بالعمو. لا. بتجي. عشان يجي بري. بیا پوش ما با بیا بش برام برای بسیار. لا قلت ما يجلس كتر لا سبجي ندنا نجي. گله تو پام. گلش کن گلش. ليش؟ توني. چیکاری چنو چیکو. روحش دنیا. بس من تعبانم دکون. بس. امیر. سلامكم. سلام. سلام. لا باش درسوا نصيب. لا رايك شلون تدور ما جبت ده بس. شو عبر الناس. ای ما پایش. من فیلمش. چی با؟ کورو. زوجیل. ها. انا تيدو يدور خو. وين تيدو يدور؟ ها؟ من بموت شي. مو زوجيل. اوه. اگه نمی‌دو. ايش درسوا نصيب؟ لا ما عندها فلوس. كنت بيجي. اینو من یادیشونه. اول بیارش. خیلی ممنون. خیلی ممنون بابت. نوش جونت. نبري. العاد يا خبري تسبي زي وبزني في صابونه ماشي. فاهمين فيلا سلامة. موضوع بتساعد قانوني خلاص احتمال داره بارندگی با.
باشه همزمان با شورت هم صحبت کنم سیزه جانه دست در نکنید. بعد با قاضیش هم حرف زیام آه. یه قبول که یه چند روز مرخصی بهش داد دقیق 9 چند روزه شدی با مرخصیش موافقت کرده دست در نکنید. شدن احتمالا تا فردا آزاد بود صبح مشخصی بود سر روز مرخصی فرما داخل بشید. خلاص یه مرخصی سیش بود یه کاری به دست و بعدی مردم بود دست در نکنید. بس بیجش هم خوش کنه با قاضی صحبت کنی یا بستندیش کنی یا چیزی داره چی بهش خونه زمینی ساختمون نه چی نماره. بس بیجش بیاد پسش خوش کنی با خانمش همین بزاعت نیم میلیش میبخشه خانمش ایگه میگه چی میخوایی که باباش زندگی کنه. ما این کام باید زنده ایش بس شمایی بود پلاغش بیاد این ما دو پلاغش بیرد تا ما باید زندگی کنیم. پلاغش میگه ای ما فرد این برای باش مرد خوش دلش دیچی خواه زندگی یا ویروس یا چیز نه و این که مثلا کاری به هنده آرام سیده خانه که ایاله ولی ویزینه بیدی یعنی با کارش پشمون رو بیاد که مشکان با پشمون رو بیاد یه پشمون رو بیان ولی دینا راست یادم ما چی هستش؟ آزاد گفتم باش صحبت کنم باش خلاتو بفرما داخل بشین نه دسته این باید برم ولی تلاش بچه یعنی مرخصیه دست زنه حالا با او خانم شما صحبت کنیم هدف ایسی میبینی هدفش اذیت کردن یا واقعا میشه آزاد بیا باش صحبت کنیم اون خدمتون حالا انشاءالله صبح آزادی دست بود زنه که لا بفرما داخل نه بشین مزاحم نیستیم دست نه زنه دست زنه چی فرم خونه رفتی داشتی نه حالا یه چیزی رو با بارندگی داشته بود بفرم سلام علیکم من دست در نکنی خدا هرچیش دست در نکنی بلتی اینجا خودتون نه سلام گرچه خودم تو خوبه بخش مزاحم کنیم حالا همه زندگی کنیم چرا بکنم سخت بود شرای زندگی ما سخت بود وقتی کنی دینی از بیماری میرسی بازی به سرمی سرما نکنیم هوا خیلی سرد بود هوا سرگرم میشه برای سر روزا شده چی هم ریزی کنیم باید تا ریزی میاد نه شما مثل درست برای با شعور کنه هر زیان قرار بیان باش کنم کنم زندگی درست کنم انشاءالله چون اگه معلومی پشیمون بی کار چندان داری ماشاءالله من هیچی نارسی که حالا اون سی هزینهش نه با کار بکاله که صورت رایگان انجام بدیم مردم نیازمنده دست لعنه کنم ما تا جایی که بریم این مردم کنه چی کنیم ما مشکلاتشون رو حل کنیم اونا مشکل شما رو حل بود بعد با اون زن دومش به سه نال نه؟ نه بعد زن دومش ازیت میکنیم یا مزاحم کنیم هم یا مزاحم با ازت میکنه با به روزایت برید تا آزارش کنم بیام همزا باید زندگی کنیم یا ایرو؟ میگوینه ها چند نیستی اهمیت ها بیشتر بودیم مهم نیستی خود جا داری برای باش زندگی کن بگی نه باید بیام همزا بست انشاءالله درست بود درس میکنی؟ یه به مدرسه؟ چرا سعی میکن؟ سعی میکن؟ مدرسه دیوانا؟ وقت برگشت رو محصه ازیتی بود ها؟ ها ازیتی بود بارندهی چی بود واقعا بسیش رو سخت بود
الان ما تلاش مثل شروط کنیم که میگه خانم قسمندی کنه یا راهی داشت قسمندیش کنه. الان باید یه سری مراحل طی کنن و معلومه بود که هیچی نهارست ماشین و ساختمون و نه زمینی هیچ نه آره و اینو مشخص کنه انواشته بود قاضی دستور چی بودن قسطی بود سنگا میگه سنگین ها میریش ها اشتباهش من نیست میگه سنگین میزنن الان انشالله قسمندی چی کنیم بعد اهل کار هستی چی کاری کنی میرد ها کاری کنه یعنی اهل موادسی چی نیسته نه باش لا کار کنه بهتر میریش پرداخت کنه از شما قبلا کجا زندگی چیه؟ زندگی تو کجا بی؟ ما قبلا اروپا زندگی کردیم ما خیلی کردستان بینا؟ های منابع طبیعی و دولت من روندن شو درست یا من نیرا؟ ها خیلی بهتر از ایشونستان یا دوراته واقعا زحمت بشم من دوباره خونی اشعار خراب کردن چه داخل روستان دیگه خیال شما اومده ما به خاطر میشه گفتیم خراب شده کنیم اصلا نکنم شدن باش بعد چه ازدواج چه شروع تو زندان چه چیزی؟ یه ساله سه یه سالی ها بعد یه طور شو نظری من بند خدا ای خواست تو زیاد پرستونی که گاهد شد چطوری ها و خواستن همی خواستون ولی بعد یه تو بیچه یه حوزه نیستی مشکلی سی بی مشکلش هم والا هیچ مشکلی نداشتیم یه چند رو بی سر کار واقعش برگشت تا وای زینه بریم این زینه نیست الان موقع تلاده دجیمون درسته سر دجیمون نه بعد اون زینه دومش چه باشه روز چه دونه زن داره بچه داره نگه نونست دو هم نگو چه زن دارم بچه دارم یعنی هو نقشه نه چه شوی سیستی ملیه سی مال اموالی شاید تنش چشی این مورد زیاد پیش اومده بعضیاش چون مردم اشار باید سالی هست زیاد مثلا چه نیستن زیدی که بندن چه هشن هیگو گستم دونم تو بوبی چیزا نیستن تو بیش خان رایت زده بودیم که اشتباهی چرد میخوام نش مونده ها قشن میگو لازم اون چی هم دارم میگو حالا اشاره درستی کنم تمام تلاش مثل تو که دست در نکن کم چه مثل دن باش واضحه که کسی باید رو سرما نخواهیم هوا خیلی سرده بود چند روز ها سر بدیم با پیشیم خانم دست رو در نکنه بخشید در نکن خواهش الان بعد برم الان شعورت هم آزاد بی یه توش بگه تماسی با همون داشته بود که بدم چند رو مرخصی داشته بود باشه چون ما خواهم زامن شو بیم بعد آزاد بود میشه نورجه زیدان سی من بده الان بازم میام سر تو زن الان قبلا چند رو مرخصی داشته باشه دست در نکن الان سیزه جان میریه و چیدم باید یه چند وقت تو بیچشه تا یه بازار سیاه 30 کیلومتر خونده و ساختمون چی داری یا نه نه بعد قسمتیش انجام برای دادن این چیز که ما هم با مالیمون خوبه نه خب ما در جریان هستی یا نه این خانواده شاهدش واقعا نیازمند شد رایگان کنه چیز شما نجران مقصی نشنه انشاءالله مشکل شما حل بود ما در خدمتتون بخش برای کار سیدوشی ما در زنگ در خدمت بخش خلاص
برگشت را زندان باید آقایی بیشتر نمونده آقایی باید چکی درگیری بله مزاعد چکی مرخصی میره هر چی آره ولی یه بحث میریه و نفقات سیبی تا نمیده که 4-5 روز بگیش خیلی هم خوب خب بنا باید بریم برای که تا پایین کار دارم بگوش فتیش کن سیزریان اعلان خانوم بی خیلی وقت نرفتیم پیشون بله سیزریان زمین بی چی گفتم قرار بی بسون زمین کنشون خیلی و باید بریم با دایی محسن صحبت کردم قرار بی تک به زمین بخرن بعد پیچ محسن دارم الان دبره که محسن با محسن صحبت کنیم محسن رو برده بریم محسن در مغازه الان؟ آهرام با سالی پیاده بود باش پیاده دارایتش فهمید تلاشی کنی یا بیایی کار کنی یا چی کار کنی؟ یه حرف شما زدی حرف یه سال آخه دیگه میخوام مزبور دیگه با شما ازدواج کنم مزبورش نکنه اما ما هم 3 تا بچه داریم هم با هم بزرگ شد این مزبور نیستیم لابا بشیم ما دوباره با هم صحبت کنیم خانم تصمیم گیرنده بشه میخوام دیگه تصمیم چیز زنده رو کنم و برگرد با شما زندگی اون موافقم الان جایی زمین آماده پیلش آماده سی خرید زمین مشکل نمیفته ما دوباره با هم زندگی نه شما بعد صبرش میگه خورده بعد زمانش میدم خوش تصمیم زیاد الان برام مجبورم با شما عروسی کنه من خاطر یه حرفی چطوری میگفت 3 هفته حرف میزنم فقط خب زمین رو جست میدارم الان داریم 13 زمین با شما مشکلی داریم نه ما راه میگم دست چند بار نکنیم داریم زحمت چشم خواب زمین هم بره و دست موندن الان خوش چند روز جلوتر می‌خواستم زمین رو بخورم ولی گفت نه یه چند تا خیلی خون کنه چون که یه خانم چیه حادثه چی میده بالا خوش قبول داریم یعنی من موفقم جدا زمین رو بسونیم دارم حتی بیام با همون زندگی کنه اینا روزگار الان اینا نمیدونم جایی که هیچ کم با هم نیست حتی مورد من تیم نیست حالا وقت بودی با هم بریم شوی صحبت کنی باشیم الان من بیام باشی صحبت کنم بعد اقل با ما ازدواج کنم نه یه حرف تو اصلا نمیست تو باید بگم چه باشی سازم من الان مثلا من مجرد الان جنابالی وظیفت زمین میسونی بچه وظیفت نیست تو دایی من همین حرف زدی تا زمین برسونیم اگر با هم کار بکنیم اگر تا وقت عروسی ما تا عروسی هم بعدش گفت میتونم یعنی بالا حرف دایم حرف بزنم تازه من شما باید صحبتی چیم که الان اگه چیلو من باش بره این کار خیلی چند باید صحبت زمانی کنی حالا بند و پا هدفش اینه که زندگیتون یواش یواش زمجور کنید شما هم یهو نیمی تصمیم بگیری خب ما پیش داریم که با هم کار یه 2 روز معمل بودیم اینه دوباره تو نگاه می‌کنم خوشی ها همین توی کاری که شاید این مدت چه توی کاری که شاید دوباره مسئله آقا پیدا شه من ببینه واقعا اخلاقت خوبه رفتارت خوبه مشکل نه الان شما برید باید صحبت کنیم من یه تو با هم بریم که چون یا تامی آمونی چند مثلا عصبی بود نه دقیقا 10 دقیقه 5 دقیقه بشیم باید صحبت کنیم شرایط ببینیم باید کار کنیم بالاخره باید زحمت بکشیم من کارجا رو هم برای کارجا الان باید مغازه رو ببندم برم این وسیله بیارم دوباره فاکتور کنم درست نه قبول دارم حالا بعد یاد کمک دست کمک های روسی تمیزکاری روسان سیتیال بهش میگم والا خیلی کار قبول کنه چی کنه طوری نیست من به خاطر تو داریم یا با این باش صحبت کنیم نامه نمی‌نویسیم ما نفقه ما حقوقمه فقط بدونه فقط اصلا موقع پرداخت دیگه مستقیم میامون حساب کن کسی چی بمونی الان برم باید صحبت کنیم پرم زمان که مدت من یه کسی نمه رسید
الان باید صحبتی کنم فقط بحث سریال ازدواج اصلا شما زندگی صحبت سخت کنید. رو بینه همه هم قول درو بشیدن اگه چی بود چی زنه اینو هم زنه با خودم سیده چی از این رو بحث سریال ازدواج فعلا شما چه شاید دوباره مثلا شما اینو بشید اعصابش کنید و یه چیزی این در کنار هم نزدیک چند ماه چون مجرده من میخوام سیکنم من چون میخوام کار خلافی کنم با هم ازدواج کنیم بهتران بزرگ کنیم چند با هم کار کنیم سی دایریم اگه بدون ما بتریم این مغازه اداره کنیم حتی اگر که با کل مغازه و وسیله‌ها اصلا اینجا خاموش نفس شیرش باسه درست الان با شلال اون شرایطی چطوری که من هم چه نیست ما یه غریبه یه خانم غریبه فقط بیایی رو کاری خودش انجام بده نظافتی داره بده از این موقع یه گوسفند بیاریم با هم شستشویش کنیم را با هم باش شما با مثلا اداره کنیم با خالی کنیم هفته یه بار تمیزگویی بگیم باش مادر رفتش و ولی شما تسی بعد نسیده یه سی حقوق اینوش هم صحبت کنیم خود دایم حقوق اینوش رو باید مشخص کنیم بهشا بگو شما نامشه بنویسیم باش چشم دایم من گفت میاد این فرصت یا هر وقت اومد حتی اطلاعی ما بید من باشد کار قشنگ دیگه مثلا شو یا یاد شدن در در نظر شما بقیه چه روزونه در تماس هر موقع یاد کنیم هر چیزی رو هم سی بسه چه خواهد درست بریده این مثلا بیشتر بخوام داریم اگه چیزی چه بینم میاد باشه الان ما ریم شما هم بعدم دیم نه میگم مغازه رو برو انجام باش خدا حافظ خدا حافظ حتما با ازدواج کنم من خانم قبول نیکنه ولی داعش قبول چه بالا محسن سی چیدم که زمین بخر فقط خانم قبول کارش وعد يلا صباح الخير السلام عليكم خوبه ناصر خوبه سلامتی شما خوبه ناصر خوبه ها دوی دیرنی سکار چلو خوبی بخوز میخواد دست زنه چه طرف رفته یه نیم ساعتی بود 10 دقیقه 20 ساعت چه خبر تو خوبه سلامتی شما معلوم نیستی چه یا در نظر مثل یاد است که کلیتال آقای درست کار پرتبه اونا باید منتظر شستیم تا بیا چه خبر خوبی کسی جلو با خوش نیبه نه نه این چه خبر مطاعت رو داخل داره بسر شروع و بعد منتظر شستیم تا بیا چه خبر شاه خوبی ناشتا خوبه سلامت ممنون لا منتظر شستیم یعنی به همیز گلی ها یکی تسراره باشه نشین تا بیا مطاعت رو بشین تا بیا دیگه چه نه والا شمشون تاری چی درس کنی ها هم درس کنم کسی رو هم درس کنی و مدرسه ده چلا مجبوره چی بیو بیو
یه شوهر یه سرتون نیسته؟ نه بخوابی من خوب جاری کنه چیه مثلا؟ چیه؟ مسا کسی جو خوبی؟ من از صبح هست من بارون بود سلام سلام حالت خوبی؟ حالت خوبه سلامتی؟ سلامتی؟ ممنون سلامت خدمت خوبین بخشین چه کارایی نیست؟ من یه نیم ساعت 30 دقیقه برم عجب که تو بچه چرا؟ نشستم نه طوری نیست چه خبر؟ خشومه سرکار بینا؟ ممنون ها من رام بی سرکار من من به سارا چرسیم گفتم ها من بی سرکار چه خبر خوبی؟ سلامتی خبری نیست رفتی کنه خوبی؟ در خدمتیم سلامت کن که چند وقت سرتون نزنید بخشین خود مشکلات داشتیم ها تو خود مشکلات داشتیم من فکرم و ترس موسم دست سرمون نزدیم نه کار ممکنه ما ساخت سازی شدیم و اون در جیان حسینی ما خودمون دونو من بودن فکرم تغییردیم و اشتراز زندگی خودم هم سخت و بیا خورده شده بودی این فصل سرما و چی انشاءالله درستی دستی بر نکن بعد سیزریان زمین اومد بید با دایی محسن صحبت چرا؟ حالا من یه چیز هم جرفتم بی هم بله همکار رو میشناسمش هم بنده خدا خوب کارش هم درسته هم خوبی هم مثل خودم خیلی هم خواست که مش ممکنه بودی گاری دگو شوهرمون بره زنده زیرم نیترم برسم و میگو نیخواه کار کنی و چیلی نمیوجی من هم ده کسی نبی که مچه ممکنه نانوت کنم من در زیان کارش نیست و بنده خودم بکنم شوهرش مخالف کارش بید یه حالا ما با دایی محسن صحبت چون سیزریان همین زمین صدا نکنه حالا ممنون قرار بودی که زمین خوش چی شده زمین بخرستی تو والا خشم خیلی خواهم بخرم میسی تو ولی دیگه شرط دارم من هم شرطش قبول میکنم چه بخوام باید زندگی کنم نه هم محسن گم بخوام باش ازدواج کنم زریان هم دایش کن نه باید چیزی خسته نیکنم باید زندگی کنم سی چه خیلی سختی چه شیرم که محسن نیستیم نه ما دایش هم گم با خیلی شرطی نیستش ازدواج کنه باش نه این کار نیبو که خود مشکلی نیسته ما زمین خرام سی شو برید با هم داخل وسابی کار کنه ما شما مشکلی دیم تش کار کنی حالا محمد خود از ایان دیگه کاری چیه محمد حرفش زن کار زورش چه شیرن خودم در زیان بی چی محمد یه ویدا بردیم تشو کار چی حالا دوباره وقتی میگی بیا کار کن حالا خود بهتر درباره خدا خود نیتر اذیت کنه حالا مثلا محمد یکون زورشی یا اذیت چی یا نیجش درس مشقش برسه حالا ما دایش کن با حقوقش بای خود بود حقوق مثلا دایش پرداخت کنه و حقوق محسن اخیار زای نفقه بسی زمین هم خود ایسونست ما زمین حتما قابل بکن به اسم خود نه اسم خوش سشو آقای ده ولی سندش به نام شما صادری هایی چند تاگیرن که میتی کنیم موهن ده هیچ خبریشونه بابی چون معبدن یه چند این مغازه و بادی بار کاری چردیم حالا همین خرز خلاص رو هم ندارم کسی نیاد که مثلا بخواد کمک کنه شرایط خود سخت بودی ساده خشو هم در سر داشته میخواده حالا میخواستم برم سیزه یا زمین مشکلی نمیم چه دایی محسن بخرش چه شده حالا چه بخیرش میکنه خیلی شرطی چه محسن ناره اصلا قولش نه او شرط محسن باید صحبت کنم والا حرفش بی حساب نیبود حالا هم چیزی یا این درخواست نیتره بودیم دست در نکنه چون شما داریش هم گم طبق قانون محسن بسی بسیاری زمین بسود سعی خودش دیگه هر چی تو زیاره هم میگو دیگه ما این هم قلبی دار میتونم زمین بسونم حالا بخاطر نه بخاطر ما بخاطر این بتیره چه صحبه مثل ما بود و در جنالا نه حالا من از شما محسنی همه اصرار دار و خیلی ازدواج کنی هدفش سنی خواه واقعا بخاطر شما و بتیری خواه برگردی یا بخاطر نقشه دارسی تو تو به حرفش میفهمی؟ والا نون فقط دونون چه شخصه یا هی زامی همچنان اون نقشه استنی تو متش بیدی تازه تشمون باید صحبت چرا با سم بارم گو که خواهم ازدواج کنم نه یه حرف دین نست مثلا من بگه با تو صحبت کنم چه راضی کنم ازدواج کنیم
دستن در نکنه بخی که مشون کنی بخی خواستن همو بخی نه مخاطی تو اصلاح میکنه هر کار تو زمان بگم باشه دستن زواست در نکنی ممنون تنستم الان من تلاش میکنم تو سیزیان زمین و حداقل زمین داشته بود حالا خوش خجالت میکشه وقتی که همین مرد میرم یه خورده نسیگه هرداشم سیبتیه که واصل این نداشت لا خوش نگیه که تیاداری آرسی معمر نیدی من صاحب ریستان هم باستی خان اساسی یا ماده کودش شده یا نه یاد یا ها بدی اسمی همی هفته مادر خانم شوفو چی؟ ماما خواهد یا این هفته که لن نده کامره این هفته یا سلام بکنم کودش شده نه خود خواهش خیلی نه همین غیر بدی خانم شوفو مادر خود چی یه چند وقت میترم بیام محمد یه چی چه سیزیانش یه سموزیان باشکار نه نه یه بار بردن باشگاه رو یه خورده وسیله سرویسیش بود ادامه میدونه اصلا هیچی باید هیچی رفتیم باید مایی ساعت نبریم سی باشکار همون یه بار داشت شده هیچ وسیله میسیسیش اونا میباسه بهم یک چشم نه نورم به ایران یه بس بری وسیله سیرش میزان آمون این سلک بهم زیلک زنی آموسم زنم نمیاد آموسم خوبی؟ آده چی هم پناه میدی؟ لا اومد صحبت چون اتری لحظه بیا و کار دارم منتظر خدا حالا بیا باید صحبت کنم بودم با آیا آن خوبی میبویی چه جایی بخواه زندگی کنی نه میخوام باید زندگی کنیم میخوام سیزیان کار و زمین باید صحبت کنم سیزیان زندگی کنیم شما خود تو تصمیم میگیرم چی من؟ بفرما خیلی ممنون نه اصلا زمانی خشم خوشحال بیم والا میگم شاید خود جفتاری دزنی در نظر اون زنده ای خانم به چی خیلی نه؟ چی چند وقت اصابی شالا درستی این زنده ای ما خیلی خرابه نوری میتی که بکنسی چی دیرونه؟ سلام علیکم فرما خوبی؟ سلام علیکم نه ببری بشی بسیار دیزن درست که بخوام چند کنی بس دارم نکنم خوش بود رسید بشی میشه ها خوبی من اکات چید خوبی؟ آمازون نه خوبی؟ من با شو سیزیان زمین صحبت کردم دوم که دایی تو قبول کرد چه بود فکر قبلا خطا اومدی که با یه مبلغ کیلومتری شو گفتی زمین خمیش خرام یه شرط شریفی نویسی شد اینا رو نگفتی بیرا من حقیقتش دایم همون اول گفت شما نیتونید با هم زندگی کنید این زمین بسوسی نمد من میره گفتم تا هم با هم ازدواج کنیم هم زمین بسوسی الا قبول اصلا نقشه میگی که با هم زندگی کنیم شما هدف دیگه زمین بسون ایسی محمد یا گفتین زمین بسون ایسی با هم ازدواج کنیم دایم میگه بسون ایسی محمد
ما گفتم اول تا صحبت کنم اگر قبول کنیم با خون ازدواج بشه بهتره. الان شده قبول نکنه نه. همه الان داریم 10 بار زنگ زدیم. فقط دایتون باید صحبت کنیم. آقای وکیل هر چیزو همون نامه هر چیزو امضا کن. من معلوم نگه خواهم بسونم زمینه خودت سه چه شرط شروع کنی. الان همون چه حالت که ازام توی زمین ایسونو سی خانم و بچه‌لش خانم هم خدایی خبر داخل اون کار کنه یا که خود تو شما تعهد دیدین که نه اگزیت شو کنین نه چه شو دونیم ما هم انجام نه اینطور که ما صحبتین قرار بچی خانم بیاد شما کار کنه حقوقش هم با داییتونه با عنوان دو تا همکار اصلا کار به زنده قبلی تو زر بحثتون نشه با عنوان دو تا همکار یک کار یه دیگه گفتی من مخاطبش دایی میخواد زمینه بسونه هر کاری بگو من انجام میدم قبلا من همین حرف فقط داییم زد ولی ما اینو گفتم تا با هم ازدواج کنیم بیا قبول نشه دیگه دقیقه نمیده نه بس ازدواج و فعلا به نظر من بنیم کنار الان برنت هم کنار هم بودیم کار کنیم من اصلا نخوام باز زندگی کنم آقای بچی نه زندگی نخودت انشالله الان درستی بلا نه مثل اتفاقا الواسه اسی مشکلات اومد الان شما باید جواب بدید الان ما دو تا همکار هم کار کنیم مشکلات چیزی همه مثلا هست خیال تو راحته مشکلات پیشیه حالا چیزی که دایش بگو با هم این شرطی زمینی سونا حالا نگو با هم ازدواج کنیم که هم کار حالا شما قبول کنید چند روز تشو کار کنید محسن یا اینو این پیلیرداری حالا و دیگه میتونه زمینه بسونم برای شرط داشته باید زندگی کنی من الان شده فهمیدی دایی میخوای زمینه بسونی باید کار کنی باید تلاش کنی تو خود دونی الان این زمین چقدر ارزش داره منطقه اشایر هر جا بره خونه‌شو خراب بوده درست الان فقط ایرو مزوزار این زمین الان به درد آینده محمد میخوره بله درسته بالاخره اگر ما ول کنم برم سی شهر دیگه دایم کمکم نکنه تا هم نخیر تلاش کنی سیاست یعنی آینده محمد در خطر درست در خطر ولی الان چه بهتر همکاری کنیم سی دایم اصلا کار کنیم ببینیم خدا چی حالا انشاءالله شما در کنار هم روزی کار کنید این زمین هم داره توی آقا علومه شکنم و چه پرداختی کنم همه کارش انجام میده اتفاقا داریم گفتم اولین فرصت میام هر نامه ای داریم هر کاری داریم انجام میده حتی پیش میدیم تو که هر خرجی مخارجی داشته بود یه ماه جلوی تحقیق میده ولی شما هم ولی باید یا شروع کنیم این کاری هم ندارم ما به این صورت ما چنین هم بنایی کنیم ما چنین هم کار زور مثلا انجام بدیم کار در مغازه صبح باز کنیم تا ما برن یه خریدی بیارم بعضی موقع نظافتی انجام بدیم بعضی موقع شما دست ما همون اگه ما زور گفتیم اگه ما چیزی گفتیم حتی ما ایتانی میگم آقا فیلم دارن دیگه بره دیگه خونه استراحت کنیم کاری به کاری ما دیگه نداره اینطوری آقا فیلم دارن تو در وقتی مردار داری اصلا وقتی مردار خیلی با خود ولیش مردم مشکلی واسه زنده نداره روز برای تو خب مثلا نه طوری نی بعضی مشتری دیگه آقا فیلم نجر با آقا فیلم ندار نه مشکلی نداره هر کس راضی فیلم بجه هر کس نداره مشکلی یا یا فیلم ندار اگه بخواب را خونهش اونام شه فیلمشو بازدید میخرید الان همسایه هاش چند تا کانال چو با اینا شروع شدن همه بحث خوبه این خانم فکر میکنی یه شبه راه 1000 ساله نیتره تک این کانال نیره بالا چو بتنن یه زمین بخرن بتنن یه خرجی درارن حداقل بیان سی دائم کار کنن اگه حقوقشون نداد به حسابی اگه هر جور که خودش گو هم واسه کار بیت آقای وچی یه سایه بخره و همه شکلی بزنیم خدا بخاطر سیکو آقای بچه وچی ها همه شبیر بخاطر بچه ها نه مادرم اصلا بام زندگی کنه نه هم برادران و نه هیچ هم کنار تج میگه خونه خودشون هم اجازهش داریم ما به ما پرداخت کنه یه ذره ما حقوق اضافی حقوق اینه هم صداگونه نفقه شونه خود دایی میده اصلا دایی ما گو اصلا من امتیاز ندارم به درآمدی رو مشغول بون یه درآمدی یه نفیسی دوتا اینا اینقدر سرمایه داره زمین داره اینقدر ارزش خوبه ارزش خوب و سی خوش خوبه نسی تو بالاخره داییمون ها کمک کنه خدا شو چندین دایی ما داریم بعضی ها هستن داداشیم کمک نکنه الان دایی ما داره دستمون اجاره باید برای سلامتیش برای آبروش درست دستش شو باید صحبت شما من دخواهم حرف حقی زید آقا زمین سنوسی شو یه خانم هم تو واسطه شو کار کنه حقوق تن باخشی
اصلا که کار محسن داشت تو کار تا کن حقوقی خدا بعضی موقع ما خوندنم باهاش سوس عندنا متفاهمی یعنی بچه‌ها بو همین بدبخت من مدرسه یا استراحت کنه بچه‌ها با هم معذرتش در صورتی که من مغازم جا دارم بچه‌ها بیار و اصلا میرم اسباب بازی وسیله هستی خانسی بچه فراهم میکنم همون رو با هم زندگی حداقل اینه بذار جو بینن من باید حداقل یه چی بذار جو محساب با ما اخلاقش مثل اینه نه هر جور سلاد نامه خیلی بنویسیم حالا تجربه تا دایم بیا هر جور که راحتی ما دایم گفت فقط هر چیز و چیل گفت انجام میدی اگر ما بخوام سرپیچی کنم یعنی بیا بارتوسون بیلیه سالی زیرم تو دای تعمید چشیرم فقط الان هیچ زانه نرام برم بارتوسون سال دیگه هم زمستون هم داره الان منی برف منی بوران منی سرما ما چی بس کنیم تو دایمون بگو آقا شما با هم زرا و بیون زمین هم نخور الان معلوم نیست دای تو چی بیان حالا حکم کارلش مشخص نیست بعضی موقع از ایران میزنه بیرون گوشیش در دست هستیم بعضی موقع چه ایرانی بخواد بیاد یه رو قبلش زنگ بزنه باشه هر وقت ما یه با تو هم آهنگی کنم یا زمین و چی انشالله خدا خشیگاه اگه ما بخاطر تو نیام زیاد سر بندت جوالش بزنه بیرون خاطر چی گفت منو منطقه سیتی کارش شدی راست نمیگم من گول خردم اشتباه چون پشیمونو بیام انشالله درست پشیمونی همیشه یه در سر درستی کنی پشیمونی کنی اولش که دیگه خواهی بحث لکی الان من نمید هستم که من اصلا آقا چون خراب الهی که مدرسه؟ الان این خانم خود مشکلی از صحبت تو کار کنه هر وقت که مشغول بود پیریامون حساب شما زمین هم دیگه بره بخیر برای محمد بزنش به اسم محمد حالا یا مادرش هر کدوم دوست داره فقط یه چیز دیگه این خانم به عنوان یه همکاری خواهد داشته شما نیت این اذیتش که نیت این حرف اون درباره آینده و اون گذشته این چیز اصلا نیتیش ما دائما همین حرف خاطر زدیم اصلا کار گذشته خانم دو تا همکار مشغول اصلا این فراموش داره سی بچش این فراموش که خانم زمانی خانم شما بی و اصلا گذشته نبی به عنوان یه همکاری مثلا او کارو بکنه چون دائمی حرف این همین حرف ما میزه من پیرو من شما میلادم برخم به بحثش کاری الان خود حرفش تیزنی خود ترام درستی نه زار تو نه جاورش شد ای گوشت یا چیزشون مشکلی نیست الان خیلی خانم عملی کار خوشه که الان خیلی درس تو بعد نه بخونی بهتر از این که برای خونه های مردم تمیز کنه برای خونه مردم نامحرم زیاده این مغازه اصلا با هم بیان با هم بره تو من مدرسه ارتفاع چی کنی مثلا اتفاقی یافته مادر خود یعنی بس خوش نیست زرنگ نیست چی بهتره از پس مشکلاتش نه ما خیلی مهم یه نوع زمین رو بخریم سی تو آینده داشته بودی تو تلاش یه نوع زمین به اسم تو یا مادرت ثبت تو بود که دائما این وسط حداقل یه همه سرمایه داری یه چیزی هم به ما برسه خب مشکلی نداره نیت تعهدنامه نیست شما تعهد دیدی تو هر جور خیلی الان هم سر من از تنم جدا کنی چون داریم نه مطلب قانون هر جور دونی 10 تا امضا کنم یه حرفی که میگم شما بعد به عنوان همکار سلش که نیتین درخواست ازدواجش بیاش بگیم گذشته بگم چه چردم فلان من کارش داشت من نمیستم شما تجربه اگر چنان چی مثلا دیم این خانم زنگ زد آقا محسن اذیت میکنه و هیدوم شرط شروطی مثل ما زیاد کار میکشین و اونطور میدم طبق این چی شما ما اصلا کاری این کنم چی خانم فقط هی دنبال نو بیا کو کار انجام بده مثلا نیلم کار کنه خب همه کار انجام بده بعد این زمین رو از دستمون نره تو خود دونی امروز این زمین چقدر قیمته ما از 100 سال دیگه کارگری کنیم نمیتونیم یه متر زمینی کنیم اون رو سبب دارم ولی بذار این فرصت از دست ندید هر چی شما میگوید ما میگیم چشم الان هم بذار برم بالا نامت بنویس تا زودتر برم به کارام برسم از جور سلام نه خانم طبقی تعهدی چی دار اگر بی تا هی حرفا چیز زنیم طبقی تعهد کنم زندگی کنم من تعهد دارم که این خانم بیا او رو به عنوان یه همکار وایسی کارش انجام بده میشه امضا کنیم شما این 5 صفحه امضا کنیم
ما واقعا شادیم. مدت ساله نراسته بچه ایتون باید زندگی کنم باید کار کنم. یه ما هم چاره ندارم. من میخوام سی محمد زمین بسونم. من میخوام آینده بتم مثل خم نو بود. آیا چی ما الان دارم اجاره دارم ولی خم تنان تحت دارم غذا درستی کنم دارم میخواستم دارم درسته حالا کارم انجام میدم. یعنی من چه چه قبول نشیده و منم اصلا بعضی موقع خونه خالیه اصلا برن یه دوش بگیرن محمد بره یه همومی نه بکنه. حالا شما به این حرف اینو دارتون رب کنم. الان این خانم همکاره یا اونو هیچش نی همکار سیجش کن اصلا کارش ناشته اونا اجاره داره منو سو یعنی فعلا کار دیوم این خانم زنگ زیه و دست تو ناراحتی به ما واقعا شرمنده کنم طبق این نامه‌ای که الان امضا شده در حضور اپراتور امضا شدی دار شما رو زندان مشکل نه. لا ما فشون مشتری و تو به سراغ کارت ان شاء الله موفق باشی. نه سلامت در کنم مغازه هم بیاد مردم لازم داره دست بدن مداخله سلام من مغازه بینه خانم سلام خانم تعالی شما امضا شدی حالا شما کارش نمی‌کنید شما دامت کار نه ولی صبح هنوز بنظر همه چی نه الان من نامه میشه سیام طبق این نامه هیچ کاری نمی‌تونید کنید شما فعلا این زمینم این شرایط بسونی به دستون نبر شما با دایش تلفن دایش گاهام پیر زمین ایدوم حقوق شما نیدوم باید صحبت شدی؟ با دایش صحبت شد خیلی هم باید صحبت شد شما حقوق اعلام ایدوم پیر این زمین ایدوم و شرطش اعلام میخواب رو اون مردم کار کنید که موسم واسه کار کنه موسم اخم تعهد چیزیام هیچ یاد نگو اصلا کارت نداشته بود به عنوان همکار سیدت کنید دست در نکنه شما از تو کار شروع کنی من وقتا کارش نشد تا به کار سکنه تمام درس بود حالا سالا موقعی تو رسون بیکار رو بی تبرازش باش انشالله همه چی درست بده زیاد کنه دست در نکنه ممنون توش واقعا من این شرایط من این سرما من این فصل هیچ کاری نمی‌کنم من بیشتر به خاطر همین آنچه بسن استاده همین سالونو یه بار ما رسیدیم نره کده خدا شو ذات تو گرمه یه هده ماز بیده و کن انشالله مشکلات همش درست حالا هم در خدمت حالا شما از صبح ترسین ها صبح برین یواش یواش کارتون شروع کنید بینید چه نظرش سنه اذیت چی خبره و خطیه سنر زمینه و اینه حالا هر وقت دایش شما ها دایش تا بیایی بخون من باید صحبت کنم دست در زریان سنه درستی فیدیو چیدش همه چی درست ممنون ما در خدمتتون کار نمید سلامت باشیم خداحافظ خیلی ممنون من به خاطر چی هم رای ایرو چی اگر بخوام تو آی زندگی کنم یا آی زندگی نکنم اصلا فقط بخوام برام یه کاری کنم بسی هر چیز زمین هم نستونه لاغل حسارش بزنم یا مرد یا تیره زد کنم دست در نکنم شما از صبح مشغول بود با من در خدمت باشه دست در ممنون ممنون سلام